امروز 25 ایون کلانترین بازار در شهر دوشنبه کاروان کار نمی‌کند و درهایش برای خریداران و فروشندگان بسته است. مأموریت جمعیت دارای مسئولیتش محدود کاروان پلوس سبب فعالیت نکردن را در اعلان روزی سانیتری و گذرانیدن واکسن بر ضد بیماری کووید 19 ربط داد. طور یک مسئول این بازار در صحبت با خبرگزاری پریس تیجی گفت امروز تمام کارمندان از محافظان سر کرده تا فروشندگان و مأموریت بازار واکسن ضد کووید 19 گرفته ایستادند. اصلا روز جمعه روزی سانیتری اعلان شده است. از این خاطر تصمیم گرفتیم که برای حفظ سلامتی کارمندان واکسن گیریم. از خریداران و کارافتادگان خواهش می‌نماییم که در این روز سرگردان شده به بازار نآیند. روز 26 ایون بازار باز کار معمولیش را ادامه می‌دهد. ضمناً هر بگاه بعد از انجام کار از طرف شرکت وفس توسط تجهیزات‌های مخصوص حدود بازار با محلول‌های بی‌ضررگردانی پاککاری کرده می‌شود. همزمان در درآمدگاه بازار کارمندان مخصوص ایستاده طب مردم را میسنجند. گفته می شود که کارمندان بازار کاروان واکسن نوی کرونا وک استحصال چین را گرفتند. یادآور می شویم که بازار کاروان در مساحت 27 هکتار دامن پهن کرده تقریبا 8000 نفر در اینجا کار می کنند. همچنین بازار مذکور محل اصلی خرید هزاران تاجر دیگر است که از اینجا به ناحیه‌های اطراف و منطقه‌های دیگری تاجیکستان مال برده می فروشند.